آیا همستر بالاخره به قولش عمل میکنه و توی 4 روز باقی مونده از ماه جولای توکنش رو لیست میکنه؟ و اینکه اصلا به طور کلی چه عواملی باعث میشه که یک پروژه ایردراپی تصمیم میگیره که بالاخره توکنش رو لیست کنه؟ درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید می‌بینید. دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. به دنیای مایج ارز دیجیتال خوش آمدید. اگر یک نگاهی به تقویم بندازید، 4 روز دیگه از ماه جولای باقی مونده و همونطور که میدونید طبق رودمپ همستر قراره که در ماه جولای در واقع توکن خودش رو لیست بکنه و همه کاربران دیگه واقعا خسته شدن و منتظر این رویداد بزرگ از طرف همستر هستن. اما میخوایم بیایم یه مقدار موشکافانه تر این قضیه رو بررسی بکنیم که آیا تو این 4 روز باقی مونده همستر آیا به قولش عمل میکنه و طبق رودمپ خودش میتونه توکنش رو لیست بکنه یا نه. قبل این قضیه میخوایم یه نکته ای رو بررسی بکنیم، اینکه اصلا چه عواملی باعث میشه که یک ایردراپ، یک پروژه ایردراپ که میخواد توکنش رو عرضه بکنه، چه عواملی باعث میشه که یهو تصمیم بگیره که مثلا بله تو این تاریخ من میخوام توکنم رو لیست بکنم. نکته خیلی مهمی که وجود داره اینه که دوستان باید به این قضیه توجه بکنید که هیچ ایردراپی عاشق چشم ابروی ما نیست که دست بکنه تو جیب خودش و از دارایی‌های شخصی خودش توکن به ما در واقع بدهد. هر ایردراپی که شروع به فعالیت میکنه، یکی از بزرگترین اهدافشه که قبلا هم بهتون اعلام کردم، ساختن یک جامعه آماری بزرگه و استفاده ابزاری از کاربران هستش و هیچ وقت نمیاد دست بکنه تو جیبش و مبلغی رو به این کاربران بده. در واقع میاد از درآمدی که از طریق این جامعه آماری ساخته، حالا از طریق تبلیغات هست، از طریق پیشفروش هست، از طریق حالا درآمد خب یوتیوب هستش و سایر پلتفرم ها. خب وقتی جامعه آماری بزرگی داشته باشن میتونن تبلیغات خیلی بزرگی تو پلتفرم های مختلف ایجاد بکنن، از جمله همین یوتیوبی که داره درآمد خیلی خوبی برای همستر ایجاد میکنه. بنابراین میاد از همین ابزارها استفاده میکنه، میزان نقدینگی لازم برای لیست شدن و همچنین برای ایردراپ رو تأمین میکنه. شما به این قضیه اگه توجه بکنید، همستر اعلام کرده تعداد توکنایی که قرار ایردراپ بکنه 1 میلیارد توکن هستش. بر اساس آخرین آمار فکر میکنم حدود 240 میلیون کاربر داره همستر و فکر میکنم این آمار مال هفته، فکر کنم 2 هفته پیش است و الان شاید به 250 میلیون کاربر رسیده باشه. خب شما توجه بکنید، به 250 میلیون کاربر نفر $1 هم بده 250 میلیون نقدینگی لازمه. آیا بر اساس نقدینگی که تاکنون تامین کرده و تعداد کاربرانش یک تعادلی وجود دارد؟ آیا میتوند همین الان 250 میلیون، اونم تازه نفر $1 تازه اگه بخواد بده، آیا 250 میلیون تأمین شده؟ خب ببینید، سازوکار ایردراپ ها اینجوریه که ابتدا با تبلیغات بسیار بالا تا اونجایی که میتونن کاربراشون رو زیاد میکنن. اوکی؟ این کاربران توی مراحل اول براشون سود خیلی زیادی داره. چرا که توی تبلیغات توی پلتفرم های مختلفی مثل یوتیوب و همچنین چون تعداد کاربران یک پروژه نشان از اعتبار اوناست، پس سعی میکنه حد اکثر تعداد کاربراشو در واقع جذب بکنه و بتونه ازشون درآمد کسب بکنه، بتونه اون نقدینگی که صحبت ازش کردیم رو تأمین بکنه. خب وقتی تعداد کاربرا خیلی زیاد میشه و تعداد توکنایی که قرار عرضه کنه بسیار کمه و با هم دیگه به تعادل نمیرسند و از نظر عقلانی هم براشون اصلا درست نیست. دوستان، یک ایردراپ همیشه جوری عمل میکنه که براش مرغوم به صرفه باشه و بتونه یه چیزی از این در واقع پروژه بکشه بیرون، به دنبال جیب خودشه، بدون عاشق چشم ابروی ما نخواهد بود و تا اون اهدافش نرسه هیچ وقت نمیتونه لیست بکنه. خیلی از ایردراپ ها هستن، یکی از دلایل اصلیشون که اسکم میشن یا برشکست میشن اینه که خب کاربرای زیادی رو ایجاد میکنن اما اون نقدینگی لازم برای ایردراپ براشون تامین نمیشه.
بنابراین همستر هم اومده گفته که خب من الان 250 میلیون کاربر دارم، 1 میلیارد هم سکه میخوام در واقع بیام ایردراپ بکنم، آیا تعادلی بین این تعداد کاربرا و تعداد سکه‌ای که میخوام بدم هست؟ اگه بخواد شما همون 1 میلیارد رو تقسیم بر 250 میلیون بکنید، نفری 4 تا سکه میرسه، 4 تا در واقع همستر کوین میرسه. آیا این از نظر عقلانی اصلا درسته؟ 100% نمیتونه عقلانی باشه. بنابراین اکثر ایردراپ ها میان از یک حقه استفاده میکنن که یه کار میکنن وقتی که نزدیک به لیست شدن هست، خب میدونید دیگه 4 روز دیگه از جولای باقی مونده و باید اینا این نقدینگی لازم رو در واقع یه تعادل بین اون نقدینگی که تا حالا به دست آوردن و تعداد کاربران ایجاد بکنن. اگر شما به رودمپ همستر نگاه بکنید، یک رودمپ بسیار هوشمندانه است. شما هر مرحله که میای جلوتر میاد یه سری از تسک ها و یه سری از گیم ها رو اضافه میکنه که به مرور زمان کاربر خسته بشه. این اصلا یکی از حقوق های ایردراپ ها هستن، چرا که در ابتدای کار تعداد کاربران زیادی رو جذب میکنن، اما موقعی که میخوان لیست بکنن دقیقاً انقدر به دو هدف: اول انقدر که کش میدن تا بتونن اون نقدینگی رو در واقع تامین بکنن و از طرفی این طول کشیدن ایردراپ و اضافه کردن گیم های عجیب و غریب و یه مقدار حوصله سربر و اونایی که واقعا حوصله دارن این کار رو انجام بدن رو اضافه میکنن که کم کم تعداد کاربرای فعالشون کم بشه و نهایتا بگم بیان آقا فقط کاربرانی که مثلا این کار رو انجام دادن ما بهشون ایردراپ میدیم. شما اگه ایردراپ پیکسل رو اگه بهش توجه بکنید، خب 2 هفته پیش فکر میکنم اومد ایردراپش رو به قولی اومد بین کاربراش سکه هاش رو ایردراپ کرد و همونجوری که دیدید اصلا تعداد سکه ها اصلا مهم نبود، فقط گفت اونایی که از لول 3-4 به بالا هستن بهشون توکن تعلق میگیره. و همستر هم ممکنه بیاد همچی سازوکاری رو به وجود بیاره، بنابراین میاد تا اونجایی که میتونه سازوکارهایی رو اضافه میکنه، هی کارت اضافه میکنه. اخیراً که بازی یه مینی اپی اضافه کرده، اسکینا رو اضافه کرده، هرچند که اینا تو رودمپ بوده و همه اینا اهداف دارن دوستان. حالا جلوتر در مورد همین اینکه آیا ما از چه استراتژی استفاده بکنیم، آیا پروفیت پر اور اضافه بکنیم، آیا سکه رو داشته باشیم، آیا کلیدا رو داشته باشیم، اسکینا رو در واقع بیایم فعال بکنیم، به چه صورت عمل خواهیم کرد رو جلوتر در موردش صحبت میکنیم. این نکته خیلی مهمه. تو این 4 روز اگر همستر نتونه لیست بکنه، بسیار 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 اون طرفدارهای خودش رو از دست میده، چرا که مردم بهش بدبین میشن، مثل تپس و آب که خیلی ها ازش دست کشیدن. واقعا من بعید میدونم که همستر بیاد همین کار رو بکنه، مگر اینکه اگر بدقولی هم بکنه پشت بندش بیاد یه کاری بکنه که این بدقولیه و عقب افتادن لیست شدنش جبران بشه. بنابراین اگر تو این 4 روز باقی مونده از ماه جولای میزان نقدینگی که قراره در واقع جذب بکنن و تعداد کاربرای فعالشون با هم دیگه توی تعادل وجود داشته باشه، لیست میشه. اگه تعادل نباشه به هیچ عنوان لیست نخواهد شد. حالا سازوکارهایی رو 100% در آینده میان، اگر قرار باشه لیست نکنن ممکنه یه سری امتیازاتی به کاربرا بدن. مثلا آخر امتیازاتی که دادن توی ویدیوی قبلی گفتن که ما فعلا برنامه‌ای برای اونایی که مولتی اکانت هستن، اونایی که چند اکانت هستن نداریم. خیلی از دوستان تو کامنت ها میپرسن که منظور از مولتی اکانت یا چند اکانتی چیه. خیلی به تعداد زیاد کامنت من دریافت میکنم در مورد این قضیه. بهتره که اینجا تو پرانتز یه توضیح در مورد چند اکانته بدم. دوستان خیلیاتون میدونید که برنامه تلگرام های عادی شما میتونید تا 3 تا اکانت به تلگرامتون اضافه کنید، یعنی با 3 تا شماره تلفن تو یه گوشی میتونید اکانت تلگرام فعال بکنید و خیلیاتون این اکانت ها رو میاد زیر مجموعه همدیگه قرار میدید تا بتونید مثلا زیر مجموعه بگیرید. اما این نکته رو فراموش میکنید که همه اینا از یک آی پی دارن استفاده میکنن و هر دستگاه یک آی پی داره و اینها جزء مولتی اکانت ها و چند اکانت ها حساب میشن. اما همستر اخیراً توی مصاحبه ایمیلی که من تو ویدیوی قبلی براتون گذاشته بودم اعلام کردم فعلا برنامه‌ای برای دوستانی که مولتی اکانت هستن ندارن، یعنی مولتی اکانت های همستر رو خیلی کاری به کارش ممکنه نداشته باشه. ولی بازم نمیشه ریسک کرد. من رو حرف خودم هستم. سعی کنید که مولتی اکانت نباشید و سعی کنید اگر 2 تا اکانت
دارید که هر دو اکانت پروفیت پر اورتون زیاده، سعی کنید که اون شماره رو توی یه گوشه دیگه بالا بیارید و اون اکانتی که توی گوشی اول هست رو دیلیت بکنید، یعنی لوگ اوت بکنید، توی یه گوشی دیگه بالا بیاریدش. تنها راه حلش همینه و هیچ اتفاقی برای ایردراپ های شما نمیفته چون شما دیلیت اکانت نکردید، فقط لوگ اوت کردید، توی یه گوشی دیگه لاگین کردید. پس این از این. بنابراین ما نتیجه میگیریم تا زمانی که تعادلی بین تعداد کاربرها و نقدینگی که جذب کردن وجود نداشته باشه، لیست نخواهد شد و برای خود پروژه مرغوم به صرفه نخواهد بود. بنابراین به خاطر همینی که به مرور زمان هی کش میدن، هم اون نقدینگی رو ایجاد بکنن، هم مردم خسته بشن، هی به مرور زمان کاربرهای فعال در واقع کوچیکتر و تعداد نفراتشون کمتر بشه که نهایتا بگن خب حالا ما تعداد سکه‌ای که میخوایم بدیم با تعداد نفراتی که فعال هستن میتونه به تعادل برسه. مثل دوی ماراتون هست دیگه، اونایی که واقعا خسته نمیشن و اونایی که میخوان تو این مسیر نهایتا به یه نقطه‌ای برسن، اونا به موفقیت میرسن. خیلی شبیه دنیای ترید هسته. شما توی ترید هم اینجوریه، یک مسیر بسیار طولانی سخت است و اونایی که این هفت‌خوان رو به نهایت به نتیجه برسونن میتونن جز آدمای موفق باشن و این ایردراپ هم همینطوریه. البته همه ایردراپ ها اینجوری نیستن، ایردراپ ها که واقعا معتبر هستن باید باشون همراهی کنید، تا آخرین نقطه باشون همراهی بکنید و سعی کنید که اون آپشن هایی که اضافه میکنن، مثل همین مینی گیمی که اضافه کردن و داستان اسکین و اینا رو باشون همراهی بکنید تا هیچ بهونه‌ای دستشون ندیم. اما اینکه بریم ببینیم با این اوصاف ما از چه استراتژی استفاده بکنیم و قیمت همستر تو چه محدودهایی میتونه باشه. ابتدا اگه بخوایم در مورد قیمت همستر صحبت بکنیم، تو خب تو قیمت پیش فروشش قیمت‌های متفاوتی بود، از 20 سنت بود، 30 سنت بود، 50 سنت بود، متفاوته. اما با توجه به اینکه تعداد سکه‌ای که قراره ارائه بده 1 میلیارد واحد هستش، خب هم باز معنی مفهوم مارکت کپ دیگه. گفتیم که معمولا پروژه ها با مارکت کپ زیر 500 میلیون معمولا اینجوریه. نمیگم ممکنه با مارکت کپ 1 میلیارد دلار هم لیست نشه. شاید خیلیاتون معنی مفهوم مارکت کپ رو ندونید چیه. مارکت کپ یعنی یک اصطلاحی که در دنیای ارز دیجیتال توی سایت کوین مارکت کپ بهشون رنک میدن، بهشون رتبه میدن. یعنی چی؟ یعنی تعداد سکه‌های در گردش، یعنی تعداد سکه‌هایی که از اون ارز موجود در بازار ضرب در قیمتش. اوکی، این میشه مارکت کپ. اوکی، معمولاً پروژه ها با زیر به پروژه خوب تازه ها ممکنه اصلا با 100 میلیون، ممکنه با 40 میلیون، ممکنه با 20 میلیون اصلا لیست بشن، ولی معمولا من دارم خیلی خوشبینانه صحبت میکنم، زیر 500 میلیونه و خود 500 میلیون رو اصلا در نظر بگیرید، 500 میلیون دلار رو در نظر بگیرید با قیمت با تعداد سکه‌های 1 میلیارد که قرار لیست بشه، مارکت کپ 500 میلیون، فکر میکنم با همون قیمت 50 سنت 40 سنت ممکنه وجود در واقع لیست بشه. اما اگر قرار باشه زیر 100 میلیون دلار مارکت کپ داشته باشه، 100% قیمتش زیر 10 سنت خواهد بود و به این صورت خواهد بود. اون دیگه بستگی داره که با چه مارکت کپی بخواد لیست بشه. من فکر میکنم بین 100 میلیون الی 500 میلیون دلار مارکت کپ خواهد بود و قیمتش احتمالاً بین 10 سنت الی 50 سنت هست و دیگه بین این دو عدد احتمالاً نوسان داشته باشه و قیمت معقولانه هست با توجه به مارکت کپ 500 میلیون دلار، مگر اینکه بخواد بیاد سورپرایز بکنه همه رو و با مارکت کپ بالای 500 میلیون دلار لیست بشه، مثلا با 700 800 میلیون دلار یا اصلا 1 میلیارد دلار بخواد لیست بشه که اصلا میشه 1 دلار، که یه مقدار دور از ذهن و معقولانه نیست. من فکر میکنم همون قیمت بین 20 سنت الی 50 سنت فکر میکنم قیمتی باشه که برای همه میشه پیش بینی کرد با توجه به قیمت هایی که توی بازار پیش فروش هم تو این محدودها میچرخیده. یه نکته هم بهشون اضافه بکنم دوستان، اگر همستر بخواد بیاد مبالغ خیلی کم هم بده، مثلا 10 دلار 15 دلار 20 دلار بخواد بده به کاربران، یه مقدار کاربران خیلی از دنیای
ایردراپ زده خواهند شد، مخصوصا محیط تلگرام که 100% محیط تلگرام رو ترک خواهند کرد. به نظر من 100% یه سازوکاری رو میسازن که نه سیخ بسوزه نه کباب، به این معنی که نه یک رقم خیلی بزرگ نجومی بخوام بدم به کاربرها که همچین چیزی اصلا از عقل به دوره، نه یه عدد خیلی کوچیک مثلا $20 بخوام به کاربرا بدن. ببینید تعداد سکه‌هاش 1 میلیارده و تعداد کاربران 250 است. بنابراین تعادل رو ایجاد میکنن، تعداد کاربران فعال رو کم میکنم با اون استراتژی خسته کردن کاربرها. خب بنابراین وقتی هر چی تعداد کاربرها کوچیک باشه، تعداد سکه‌هایی که قرار بهشون تعلق بگیره بیشتر خواهد بود و اون رقم دلاری هم که به اونا تعلق خواهد گرفت بهتر خواهد بود. خب بنابراین برای اینکه رقمی که قرار ارتباط بکنه خیلی پایین نیاد، تا اونجایی که میتونه تعداد کاربرانش رو کم میکنه با همین استراتژی خسته کردن کاربرها. اما استراتژی که میشه توی همستر استفاده کرد به چه صورت هستش؟ کدوم استراتژی رو بریم جلو که ایردراپ تعداد سکه‌های بیشتری تعلق بگیره به ما؟ ببینید دوستان، خود پیج همستر رسما اعلام کرد که ما تعداد خب پرافیتمون خیلی مهمتر از سکه است. اما دوستان اگه توجه بکنید، خیلی از ایردراپ ها به صورت معمول پرافیت پر اور در واقع یک آپشنی است که بتونید از طریق اون سکه‌های بیشتری رو داشته باشید. یعنی هرچی پرافیت پر اورتون بیشتر باشه، شما روزانه سکه‌های بیشتری رو دریافت میکنید و کمتر ایردراپی است. یعنی تا الان تو این 12-13 سال من دیدم کمتر ایردراپی است که بخواد بیاد اصلا تعداد سکه‌هایی که شما استخراج کردید کاری به کارش نداشته باشه و بخواد بیاد از پرافیت پر اور یا یه داستان دیگه استفاده بکنه. البته پیکسل اومد از لول استفاده کرد. البته خودتون میدونید پیکسل اومده فاز اول فاز دوم کرده. فاز دومش ممکنه یه داستان دیگه داشته باشه. من تو یه ویدیویی در مورد همستر هم این حدس و گمان رو زدیم، هرچند که خودشون هم اعلام کردن تو اون مصاحبه ایمیلی که ما 100% فاز دومی خواهد بود. چرا؟ این باعث میشه که پروژه هرچی بیشتر کش پیدا بکنه. یعنی اول بیان یه مقدار تو فاز اول یه مقدار به بچه‌ها بدن، یعنی اون بدقول نشن بگن آره ما هستیم، این مقدار رو شما پرداخت کردیم، حتی ممکنه اون مقدار رو شما نتونید برداشت کنید مثل پیکسل قفلش بکنه. اما فکر می‌کنم این اتفاق بیفته، یه مقدار یه حرکت به طرف کاربرا خواهد داشت و بعد بیاد فاز دومش و حتی اعلام کرده فاز دومش ممکنه تا 1 سال هم طول بکشه و تا اونجایی که میتونه از کاربرها استفاده ابزاری بکنه. بنابراین احتمال داره تو فاز اول بیاد یه مقدار سکه بده و توی فاز دوم مجددا یه مقدار سکه دیگه ای بده. اما نکته‌ای که خیلی مهمه که تعداد سکه‌هاتون رو فدای پرافیت پر اور نکنید، پرافیت پر اورتون هم فدای سکه‌هاتون نکنید. من توی ویدیوهای قبلی هم اعلام کردم سعی کنید که یک تعادلی ایجاد بکنید. شما یه لحظه فکر کنید یهو بیان پرافیت اور بگن شما تعداد سکه ندارید، یهو بگن تعداد سکه مهمه پرافیت پر اور ندارید. چرا که پرافیت پر اور اگه زیاد باشه شما 100% سکه‌های بیشتری هم در آوردین، اما اصلا بگن پرافیت اور ما اصلا در این وسط نیست، فقط تعداد سکه ها مهمه. اوکی، هرچند که توی لیدر بوردشون افرادی که پرافیت پر اور بیشتری داشتن یعنی رنک بالاتری دارن، یعنی بر اساس پرافیت پر اور داره بهشون رنک میده، اما دوستان تعداد افرادی که پرافیت پر اورشون بالاست هم زیادن. بس به خاطر همینه که این مینی اپ کلیده رو اضافه کردن که یه مقدارم سخت و حوصله سربره، یعنی دوستانی که واقعا حوصله داشته باشن وقت داشته باشن با روش کار بکنن. پس همونطور که تو ویدیوی قبلی هم بهتون گفتم، ابتدا سعی کنید سکه‌هاتون رو به 1 میلیارد برسونید و لیگتون رو به لرد برسونید. چرا که لیگ کریئتور که دیگه فکر نمی‌کنم برای کسی امکان پذیر باشه و بالای 18 میلیارد سکه میخواد. بنابراین عقلانیه که ابتدا لیگتون رو ببرید بالا که اگه قرار باشه بر اساس لیگ به شما بده تعداد سکه‌هاتون به یه لیگ رسیده باشه. اگه در جریان باشید شما تعداد سکه‌هاتون که 1 میلیارد رو رد میکنه لیگتون ثابت میمونه، حتی اگر تعداد سکه‌هاتون رو تبدیل به پرافیت پر اور بکنید ولی لیگتون به اون 1 میلیارد رسیده. بعد اون بیاد یه تعادلی بین پرافیت پر اورها و تعداد سکه‌هاتون به وجود بیارید. اول اینکه سعی کنید تمام کارت ها رو حداقل تا لول 10
افزایش بدید. من توی یک ویدیویی در مورد اینکه کدوم کارت رو تا چه لولی افزایش بدیم رو یه ویدیویی ساختم، آموزش رو این بالا قرار میدم، حتما اون رو ببینید و دستتون میاد. ولی همه کارت ها رو سعی کنید کارت های جدید رو که میاد روزانه اونا رو هم 100% بگیرید، هرچند که اکثر کارت هایی که به صورت روزانه اضافه میشه تو قسمت اسپشیال تو دیلی کامبو هست و مجبورید بگیرید توشون. اما سعی کنید تا اونجایی که میتونید لولشون رو بیارید بالای 10 بعد اینکه شما تعداد سکه‌هاتون به 1 میلیارد رسید. یعنی وقتی که تعداد سکه‌هاتون به 1 میلیارد رسید و شما لیگ لورد رو دریافت کردید، برسید به پروفیت پر اورتون و پروفیت پر اورتون رو تا اونجا که میتونید ببرید بالا و همه کارت ها رو حداقل تا لول 10 لول اپ بکنید. و تعادلی که میتونه وجود داشته باشه اینه که به نظر من به ازای هر 1 میلیون پروفیت اور رو شما باید 1 میلیارد سکه داشته باشید. یعنی هیچ وقت این دوتا رو فدای همدیگه نکنید و با همدیگه بیاریدش بالا و این تعادل همیشه وجود داشته باشه. اما نکته‌ای که وجود داره در مورد اسکین ها هستش که فعلا اصلا با خریدنش هیچ اتفاقی برای شما نمیفته. من پیشنهاد نمیدم فعلا کاری به کار اون قضیه داشته باشید. اما این کلیدهایی که هر روز داره به شما میده بسیار بسیار مهمه دوستان، چرا که به اون نکته‌ای که در ابتدای ویدیو به شما اشاره کردم 100% شما بایستی با این بازی همراهی بکنید، یا بهشون اعتماد دارید یا بهشون اعتماد ندارید. بنابراین با اعتماد کردن بهشون کارهایی که به شما میگن باید انجام بدید، چرا که این کلیدها همونطور که تو خود تلگرام رسمی همستر هم اعلام کرده این کلیدها در آینده بسیار مهم خواهند بود. بنابراین سعی کنید هر روز این کلیدها رو بگیرید. یهو ممکنه بگن فقط اونایی که هر کلیدی که هر روز ما اعلام کردیم رو گرفتند میتونن ایردراپ بیشتری دریافت بکنن، چرا که تعداد نفرات رو دارن کم میکنن. چون ممکنه بگن آقا حداقل 4 کلید، حداقل مثلا 5 کلید، یا مثلا کل کلیدها رو باید گرفته باشی تا بتونی یه ایردراپ خوب در واقع داشته باشید. بنابراین کلیدها رو باید حتما جدی بگیرید، چرا که اینا دارن تعداد کاربرا رو کم میکنن. شما با این فعالیت کردن خودتون رو جزء اون محدود کاربرای قرار بدید که تعدادشون کمتره که بتونید تعداد سکه‌های بیشتری رو دریافت بکنید. من توی چنل ایردراپمون سعی میکنم که هر روز این در واقع مینی گیمر رو راهکارش رو در واقع اون بازیه رو حتما براتون قرار بدم که بتونه براتون مفید باشه. خب دوستان عزیزم، سعی کردم به زبان ساده هر آنچه که در مورد همستر میشه در موردش صحبت کرد رو بیان بکنم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و اگه نقطه نظری، عقیده‌ای، صحبتی در مورد همستر داریم حتما توی کامنت ها بنویسید، ما استفاده میکنیم. و اگر سوالی در مورد هر ایردراپی دارید تو کامنت ها از من بپرسید، من سعی میکنم تو اولین فرصت جواب همه سوالا رو بدم. نهایتا اگر کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستی، باید بهتون بگم که 100% کلاهبردارهای زیادی در کمین شما هستن و باید حتما حواستون باشه که اطلاعاتتون رو در مورد دنیای ارز دیجیتال و کلاهبرداریایی که قرار انجام بشه اطلاعاتتون رو ببرید بالا. من توی ویدیوهای آینده 100% تمام کلاهبرداریایی که تو دنیای ارز دیجیتال احتمال داره شما باش مواجه بشید رو براتون توضیح خواهم داد. دوستان یه نکته خیلی مهمی هم که الان باید اضافه بکنم اینه که همین الانش هم داره تو همستر کلاهبرداری میشه، چرا که میبینم تو بعضی از پیج‌های اینستاگرام و یوتیوب میگن که آقا بیا تو این صرافی لیست شده، یه قرار لیست بشه، بیاید ثبت نام بکنید و بیاید سریعتر از همه بفروشید، یا لینکی به شما میدن بیاید ثبت نام بکنید و اینجور داستانا. اینا فقط دنبال رفرال برای صرافی خودشون هستند و اینکه ممکنه حتی دوستانی که اطلاعات زیادی از دنیای ارز دیجیتال ندارن و برای خرید فروششون دچار مشکلن، ممکنه مثلا اکانتشون رو در اختیار یکی دیگه قرار بدن، بگن که شما بیا برای من بفروش و اینا. ممکنه حتی 1/5 آنچه که قراره که شما دریافت بکنید و به شما بدن، چون ممکنه همه رو بگن که آقا ما پول کارمزد دادیم و به این صورت. نگران هیچی نباشید، عجله نداشته باشید. تا خود پیج رسمی همستر اعلام نکرده هیچ جا لیست نشده و نخواهد شد. بنابراین نگران این قضیه نباشید. داخل همین در واقع چنل یوتیوبمون 0 تا 100 خرید فروش همستر رو قرار خواهم داد. من تو ویدیوی بعدی حتی صرافی‌های ایرانی که قرار شما میتونید توش خرید فروش داشته باشید هم آموزش رو براتون قرار میدم. جای هیچ نگرانی نیست. مواظب کلاهبردارا باشید
وقت زیادی گذاشتید برای همستر، بنابراین تا الان صبور بودید، یه مقدار هم صبور باشید و همیشه یادتون باشه برای خرید فروش ارز دیجیتال در واقع وابسته به دیگران نباشید. سعی کنید خودتون یاد بگیرید و همونطور که گفتم تو پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال هر آنچه که شما نیاز دارید و یاد خواهید گرفت. دوستانی هم که تو رفرال گیری ایردراپ های مختلف مشکل دارن، ما توی انجمن تخصصی ایردراپ ایران کمک میکنیم به دوستان. لینک دوستان رو میگیریم، مهمم نیست که با لینک ما ثبت نام کرده باشن یا نه، لینکشون میگیریم و داخل گروه قرار میدیم که با این در واقع سازوکار بتونیم یه کمکی به دوستان کرده باشیم. و دوستانی که از پیج یوتیوب ما حمایت میکنن میتونن به آرتیم یاش تریدر 1 پی ام بدن و در واقع ما لینکشون رو میگیریم و داخل گروه قرار میدیم. اما پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال هر آنچه که شما نیاز دارید برای سرمایه گذاری در دنیای ارز دیجیتال به صورت کاملا رایگان در اختیار شما قرار میده. امیدوارم که این پلیلیست براتون مفید باشه. اگر علاقمند به دنیای ارز دیجیتال هستید و دوست دارید که از ایردراپ های معتبر در واقع اطلاعات کسب بکنید و همچنین ابزارهای لازم برای فعالیت در دنیای ارز دیجیتال میخواید یاد بگیرید، چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش هم بزنید که جز اولین نفراتی باشید که از ویدیوهای ما مطلع باشید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که همیشه سالم و سلامت باشید.